خب بسم الله الرحمن الرحیم. به ادامه درس های قبلی خود پروگرام چی را؟ اکسل را باز. زمانی که پروگرام اکسل باز شد درس های ما امروز از کجا؟ از تب ریویو ادامه ده. سعی کنین در نخست در پروفینگ اسپلینگ است، ریسرچ است، تیروز است و اینجا من چی کار منم نوشته منم چی؟ اینجا نوشته منم بوک. این چیزا رو شما در پروگرام وردم خوانده بودین دیگه. اینجا بالای نظمی کلیک منم ما این در بالای اسپلینگ. در بالای اسپلینگ آمدم اسپلینگ انگلیش یونایتد استیت بخشیم باز میشه. گفته not in dictionary. در دیکشنری نیستم. ignore once میگه یک بار این میره ایگنور کن. من میگم که ignore all. همه میره ایگنور. add to dictionary. اگر من گفتم add to dictionary یعنی دیگه اگر بوک را با بی او ای که اگر نوشته کردم قبول داره. سیسته change تغییرات میری سر ازمون یا all change منه یا auto correct منه. ما گفتم یعنی من اینجا سعی کنم نوشتن suggestions یعنی پیشنهاد کرده بخشید. مگه که اینمی شاید بوک باشه بیادر. ما میگم خب همه بوک است همه گفتم change کن. گفتم اوکی. سعی کنم از لحاظی spelling change کن. باز در ریسرچ. در ریسرچ هم تو چه کار کن؟ اینمی اینجا مثلا ریسرچ مثلا اینجا یک دانه دیگه نوشته کن به معنای چی؟ اینجا نوشته کن دور. باز بیا اینجا بالای نظمی اینجا کلیک کن بگو که ریسرچ. زمانی که گفتی ریسرچ اینجا بگو ریسرچ. سعی کن گفته سرچ فور چی؟ سرچ کن برای مثلا بوک، یعنی بوک رو پیدا کن. مثلا چی کار کن؟ سعی کن لغت های مشابه چی رو پیدا منه بخشی تو؟ دوره. کسایی که انگلیسیش خوب باشه انتری و گیت هم میگم. گیت خود در روزای دو پله‌ای کلان رو ما شما میگی نه؟ ولی اونم چیزا هم بخشی اگزیت و مثلا اکسیس. ایتگاپا. باز تیسروز مثلا ایچ کار منه بخشید تو مثلا یه من لغت های مشابه مثلا اینمی چیزا رو بخشید پیشنهاد. باز دیگه ترنسلیت داریم. ترنسلیت مثلا اینمی دور مثلا تو با دو لیسانس مثلا اینجا چی است؟ سه لیسانس یعنی انستال است. فرانچ مثلا اسپانیش است و یونایتد استیت. از یونایتد استیت مثلا به فرانچ تو ترنسلیت منی چه قسم یعنی اینجا باز بگو ترنسلیشن و ترنسلیت کنیم. سیسته باز بخشید تا چی ترانسلیت. باز دیگه اینجا داریم کامن. اینا رو من گفتم که بسته شوم بسیار درس گپای آسان است. اینمی قسم رو من انتخاب کردم گفتم که آکسفورد. اینمی رو انتر کلیک کردم. یا این کار رج نکردم آمدم اینمی اینجا چی؟ گمش که به خاطر که کار آسان شوه اینمی کارم. اینمی اینجا آمدم من رایت کلیک کردم بالای نظمی آکسفورد. اینجا گفتم بیادر انزرت کامن. گفتم که گفتم که اینجا نوشته کردم که this is the name of چه؟ گفتم this is the name of چی؟ center. گفتم این نام یک چه است؟ نام یک کورس است. یک کامن و یک کامن دیگه آمد منیم اینجا گفتم اینجا چی از این کامن بدی تو؟ چی بای بالای نظمی اینجا رایت کلیک کنی و بگی که مثلا چی؟ اینجا بگو که یک کامن. هر دویش یک چیز است. یک دانه دیگه اینجا تو بیان اینجا بگو کالم چی کامن. بگو که this is مثلا بگو که the name of فیلو. فیلو همون شخص میشه. اینجا استاده شو بگو که کامن. مثلا بگو که next. اینجا در نخست بیا بگو که چی؟ خواست اینجا edit کنی مثلا delete کنی هر کاری. یعنی اینجا تو بگو که مثلا چی پرفیوز مثلا به قبلی بگو مرا با نیکس بگو با نیکس. باز بگو که چی شو اور هاید کامنت. یعنی اینجا کلیک کن. باز اینجا کلیک کن بگو که شو آل کامنت. تمام کامنت ها رو چیکار کن نشان بده. یعنی اینجا که باید نشان میده بخشید و دیگه شو آل کامنت. پس تمام کامنت ها رو بخشید نشان میده. این اگه تو گفته که شو این که اگر رنگم دمی انتخاب شده بود باز رنگم بخشید پس میرم. این رو بگو که من مثلا دمی و از این دوم رو مزیده بود. این رو بگو مثلا دیلیت شوه و این رو بگو که چی دیلیت. این جگه تو کلیک کنی بگو دیلیت بخشید روشن نمیشه. اگر این منجه باز بخشید دیلیت روشن میشه که تو چیکار کنی ایره دانه دیلیت کنی. حالا سعی کنیم که ما یعنی میشرم ما گفتم دیلیت
فکر کنین که من انمی رو آمدم در بالای سر زمین نوشته کردم. انمی اینجا ایرم گفتم در نخست است کجا انزم اینجا گفتم مرج. اینجا در انگلیسی نوشته کردم که آکسفورد، گفتم که higher education. Education Center. فکر کنم ما بالای نظمی خیلی زیاد زحمت کشیدم و ایرم یک هایلایت هم داد. بالای نظمی ما بسیار زیاد زحمت کشیدم. انمی رو ما چیکار کردم؟ گفتم که انمی یک بار چیم بگیرم، یک آل بوردرم داشته باشه. حالا آمدم در گزینه ریویو گفتم که انمی چی شود؟ پروتکت شود. یکی موشما پروتکت شیت داره و یکی پروتکت ورد بوک. این هر دو چیکار منه بخشید موشما؟ پروتکت شیت فقط انمی شیت بخشید چیکار منه؟ امنیت میده. اما اگر تو با بازده نظمی شد، اگر اینجا نوشته کنی، مثلا نوشته کنی که اندن ما فلا، باز بخشید این کار قبول میشه، چون تو فقط یک انمی شد را چیکار کرده؟ امنیت داده بخشید. حالا ما شما چیکار منی؟ بالای نظمی کلیک کردم، میگیم تا حدی تمام تا حد یک سی لازم نتونه که نوشته کنم. ما گفتم که یک و دو و 12 گرفتم پاسورد زیرم. ایرم اوکی کردم، گفتم 12 ایرم گفتم اوکی. حالا ایره پیش از حالا اگه ما بایم اینم اینجا چیکار کنم؟ یعنی مگه که تو چه؟ پروتکت شده پولفا. حالا ما میگیم که نه اینمی گبره ما چیکار منم؟ ما ایم در کجا؟ اینمی گبره ما یک طریق قذیر بلدیم که ما ایم اینمی قسمت میگیم که اینمی اکراس ورکشیت که فعال شد، ما اینمی رو میگیم در گزینه دوم هم باشه، یعنی در چی در شیت دوم باشه. ولی این را داره. ولی حالا اگه تو خواستی مثلا یک نفر مثلا با تو مثلا دشمنی داره، چیکار کنم؟ ما بالای نظم شیت اینم اینجا میگه که دیلیت، اینم میگه دیلیت. زمانی که گفت دیلیت پس اینم چیکار میشه؟ دیلیت میشه بخشید. و اگه تو خواستی این قابلیت ها رو پیش از اون نفر بگیری چیکار کن؟ بیا در گزینه دیتا، در گزینه ریویو که آمدی بگو که پروتکت ورد بگو. این میره اگه او دیگر گفته 12 ایره بگو 13 پسوردش. باز بگو که چند باشه؟ همون 13 و 13 ایرم بگو اوکی. زمانی که گفتی اوکی ایره یک بار بگو کنترل اس که گفت صفحه دسکتاپ اینمیج در براوز بیا، در کجا بیا ایر سیف کو در صفحه دسکتاپ به نام import important file. important excel نوشته کن، important excel فایل. بچه ها سعی کنین که چرا مثلا ایره ما پروتکت کردم، چرا ایره مثلا ما چیکار کردم، ایره پاسورد دادم. به خاطر که تو اگر در یک کمپانی کار کنی، در یک جای کار کنی، بسیار خیلی کم اگر تو در برنامه اکسل مثلا میت یک تیبل را جور کنی، اگر کم اگر پرینت شنه دیگه تمام به صورت صاف در پیش از خود ده تو دانه کار منی. و کسایی که مثلا دبی کار منه یعنی میتگه پا اونا کس از پرینت نمیکشن سسته تمام انمی صاف پیشه، فقط اونمو رو ادیت کردم و روی حساب کردم سسته. باز اینال دیگه این قابلیت از پیش نظمون نفر گرفته شد. تو سعی کن میتونه انمی چیز رو دیلیت کنه؟ نمیتونه. اگر انمی شیت میتونه اضافه کنه؟ نمیتونه. اگر انمی شیت اضافه بوده انمی جم نمیتونه که ادیت کنه. خب این باید ما چیکار میکنیم؟ انمی جم نمیتونه ادیت کنه سسته. این زمین اگر تو پروتکت و دیگه اینجا که شیر ورد بوک هستن. شیر ورد بوک سعی کنید که مربوط درس شما هم نموشه. سعی کنید که گفته allow user to edit چه range. سعی کنید که یک یوزر را تو چی کار منی؟ یک یوزر از کجا جور منی؟ اینم اینجا کلیک کو بیا بگو که بالای منیج باز بالای منیج که آمدی منتظر باش دیگه که تا اینمی چی باشه. اینمی منیج سعی کن که یک یوزر جور منه. یک یوزر مثلا چند کامپیوتر رو چیکار منه به دسترس چند شاگرد قرار میده. زمانی که کامپیوتر به دسترس چند شاگرد قرار داد باز اونمو مثلا پاسورد داره که پاسورد مثلا به اون از استادا میده، فقط اونمو استادا چیکار کنه اینمی اینجا مثلا بتونه که این اکسس کنه، این دسترسی داشته باشه، اما دیگران نه. سسته یک کمک جنجالی است. باید از زمینش که گروپ جور میکرد کجا بود؟ این زمین جست.
مثلا اینجا تو چیکار کو برو مثلا اینجا بگو که چی گروپ اینجا مثلا تو گروپ نو جور کو مثلا باز اینجا اضافه کو برو اینجا تمام آپشناش بخشید باز میشه تو میتونی که ادیت کنی. مربوط درس من نیست ولی ما یک چیز بود که یک معلومات بود که بخشش میگفت. و دیگه امروز یک چی میخوانی بخشش فانکشن بگیم یا فرمول بگیم. آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر نوت گفته که تیچر نیم بیل فی توتال تیچر سالاری و ریمین. سعی کنین که این یک تیبل است که مثلا بخش چه کسایی به درد میخوره. مثلا در نظام آکسفورد مثلا 6 نفر استاده، یعنی هر 6 نفر مثلا هر کس مثلا یک کلاس داره، یک کلاس انگلیسی داره، یک کلاس کامپیوتر داره، مثلا یک کلاس الکترونیکی دیگه پا داره. مثلا نمبر از چند است؟ ما گفتم که یک. اینمی تیچر نیم چی باشه؟ تیچر نیم ما گفتم که مجتبی باشه. مجتبی باشه. بیل کوانتیتی مجتبی در اخیر ماه بخش از ما چند دانه بیل میدیم؟ خب خیر است ما گفتم که 150 دانه بیل میدیم. 150 دانه بیل ثبت نام بخش از ما میدیم. 150 دانه بیل که میدیم ای فیز 150 بیل چنده؟ خب حتما مجتبی مثلا 500 چی درصده؟ کلاس انگلیسی است که انگلیسی درصده. ما آلده توتال اگه خواستم ایر پیدا کنم چه قسم پیدا کنم؟ ایر اینجا نوشته همونم مساوی اینمی رو ما گفتم ضرب شو با منزل انتر کلیک. چند شد؟ 75,000. فقط یک از مجتبی 75,000 شده. آلی در تیچر سالاری مثلا 30%. اینجا مو چی رقم؟ خب اینجا خو نمیشه که تمام پیسا را مثلا بخش آفیس باشه و چیکار کنه تمام پیسا را کی بگیره؟ مجتبی بگیره. خب اینجا مثلا مدیرم مثلا دی پیسه حق داره مثلا این گپا. آل تیچر را تو گفته که یک استاد را آورده، اینمی استاد مجتبی مثلا مو به صورت فیصدی آورده. گفته بیا تو در کورس از ما کار کن، ما تو 30% ماش میدیم، ما تو 40% ماش میدیم، اما 50-50 نیست. اگر 50-50 باشه باز او کسته نصفش مثلا از سوست نصفش از او. ما گفتم نه اینمی 30% ما مجتبی رو ماش میدیم. اینمی اینجا نوشته کو مساوی، باز که مساوی نوشته کردی اینمی رو بگر مثلا ضرب چند کو؟ ضرب 20%. باز اینمی رو که ضرب 20% کردی باز خونه اینمی رو باز بگر ضرب 20% که یک بار ضرب 20%. از 75,000 15,000 از این اسکی هسته؟ از مجتبی سسته؟ آلمو اگه خواستی که بخش آفیس چند ممنه؟ این خو 75,000 شد. 15,000 مثلا اینج کم شد. این بخش آفیس چند بمونه؟ یعنی بخش دفتر اینمی اینجا نوشته کو باز بگو که اینمی منف شوه از این زمین. این چند دیگه فیکس بخش آفیس ماند؟ 60,000 دیگه. 60,000 یکم ده همزن نیمو 60,000. یعنی 60,000 دیگه چند؟ بخش آفیس. حالا دیگه مثلا تو بیا اینمی رو چیکار کو؟ این زمین جه تا اینمی جه رو انتخاب کو، ایر بگو که به طرف پایان کش کن. اینمی جه نمبر 2 مثلا یک شاگرد به نام چی میه؟ به نام علی میه. این علی مثلا 55 دانه بیل میره، این 55 دانه بیل که ورد مثلا این بیلای ازی کسا چند؟ 600. باز اونو مقدر شد. مثلا به استاد تو چه قدر میدی و به یک. اینی بود شاگردای عزیز و باز فردا بخیر از کجا؟ از تب ریویو باز ما شما درسای خود را ادامه میدیم. برای امروز دیگه همین قدر کافی است. درس ما میجه و پایان.